Hello my friends, I'm Lili from English with Lili channel. Today's lesson is about usage of the word though. We use though at the end of the sentence to mean something similar to but or however. سلام دوستان، لیلی هستم. درس امروز راجع به کاربرد کلمه though در مکالمات انگلیسی هستش. کلمه though به معنی به هر حال یا اما هستش که در آخر جملات انگلیسی به کار میره. برای فهم بهتر این کلمه پرکاربرد لطفا ادامه ویدیو رو با من همراه باشید و مثل همیشه don't forget subscribe my channel and put the comment below. So let's get started. کلمه though رو به صورت کوتاه شده در آخر جمله به این شکل هم می نویسند. کاربرد اول کلمه though یه چیزی شبیه اما یا هر طور هستش. Something similar to but or however. به این مثال توجه کنید. نفر اول میگه Do you want to come with us? و نفر دوم جواب میده No, I think I'll stay in tonight. Thanks for offering though. میگه میخوای با همون بیای بریم بیرون؟ نفر دوم میگه نه، فکر کنم امشب خونه بمونم. به هر حال ممنون بابت پیشنهادت. اینجا stay in یعنی stay at home در مکالمه انگلیسی یعنی خونه موندن. Stay in. برای فهم بیشتر کلمه though مثالهای دیگه هم براتون آوردم. English is tough. Learning with Lili is easy though. انگلیسی سخته اما یادگیریش با لیلی آسونه. I feel like eating kebab tonight. I'm on a diet though. میگه امشب هوس کباب کردم اما تو رژیمم. Taking an English course is great. My time is limited though. میگه کلاس زبان رفتن عالیه اما وقت من محدوده یعنی وقتی ندارم. دومین کاربرد کلمه though تو انگلیسی محاوره وقتی استفاده میشه که بخوایم به صورت مؤدبانه مخالفت خودمون رو نسبت به چیزی یا حرف یا ایده کسی نشون بدیم که به طرف مقابل بر نخوره. Using to show some disagreement or contrast in a polite way. I got this new shirt today. Isn't it great? Yeah, I don't like the color though. اولی میگه این تیشرتمو تازه امروز گرفتم. خوشگل نیست؟ طرف مقابل میگه آره اما من رنگشو دوست ندارم یا از رنگش خوشم نمیاد. مثال بعدی Hey, have you seen Zach's new SUV? It's really dope. Right, it's costly though. اولی میگه Hey, ماشین شاسی بلند جدید زک رو دیدی؟ خیلی توپه. بچه ها اینجا SUV مخفف ماشین های شاسی بلند هستش. دومی میگه آره درسته اما خیلی گرونه. سومین کاربرد کلمه though اینه که وقتی بخوایم بین چند تا چیز استثناء قائل بشیم استفاده میکنیم که با ترکیب but, something, though استفاده میشه. Using to make an exception between things. None of these shoes caught my eyes to be honest, but the red one though. میگه راستشو بخوای هیچ کدوم از این کفشا چشمو نگرفت بجز اون رنگ قرمزه. The wedding ceremony was suck. No dancing, no drinking, nothing but the dinner though. میگه مراسم عروسی خیلی افتضاح بود. نه رقصی، نه نوشیدنی، هیچی. البته به جز شامش. کاربرد چهارم کلمه though در انگلیسی محاوره برای گله از کسی
یا اینکه توجه کسی رو جلب کردن و تحت تاثیر قرار دادن اون شخص استفاده میشه. Using when we give complaint to something or someone or draw somebody's attention or impress them. Wow, that smile though. وای، لبخند رو داشته باش. Wow, that dress though. وای، لباس رو داشته باش. Hope you enjoy. See you next time. Bye bye.